اما دقایقی پیش بدر بوسعیدی وزیر خارجه عمان در شبکه ایکس خبر داده مذاکرات جمهوری اسلامی و ایالات متحده جمعه 23 می در شهر روم در ایتالیا از سر گرفته خواهد شد. با این حال خبرگزاری رویترز به نقل از 3 منبع آگاه در جمهوری اسلامی که نامشون رو فاش نکرده گزارش داده که با پیچیده تر شدن وضعیت مذاکرات هسته‌ای بین تهران و واشنگتن به ویژه بر سر غنیسازی اورانیوم، خامنه‌ای در صورت شکست مذاکرات طرح جایگزین مشخصی نداره. این منابع به رویترز گفتن که با بنبست مذاکرات و تقابل خطوط قرمز دو طرف حکومت اسلامی ممکنه به چین و روسیه به عنوان برنامه جایگزین روی بیاره، اما با توجه به جنگ تجاری چین با آمریکا و درگیری نظامی روسیه در اوکراین این انتخاب هم پایه‌ای لرزون داره. یک مقام ارشد جمهوری اسلامی به رویترز گفته طرح جایگزین حکومت ادامه همون استراتژی پیش از آغاز مذاکرات حکومت از افزایش تنش خودداری میکنه و آماده دفاع از خودشه. بهنام امینی تحلیلگر سیاسی همراه من شده در میز خبر تا با هم بیشتر این موضوع رو بررسی کنیم. درود بر شما آقای امینی. چقدر با اظهارات این 3 مقام جمهوری اسلامی در گفتگو با رویترز درباره نبود برنامه جایگزین برای نظام جمهوری اسلامی موافق هستید؟ درود به شما و همکاران شما. واقعیت اینه که جمهوری اسلامی در مسیری که در پیش گرفته گزینه چندانی در برابر مذاکرات نداره، یعنی باید یک شرایط تاکتیکی انتخاب بشه از سوی طرف مذاکره، در مقابل اون جمهوری اسلامی موضع خودش رو بچینه و طراحی بکنه. من هنوز هم باور ندارم با توجه به اینکه لحظاتی پیش هم اعلام شد وزیر خارجه عمان که دور 5 مذاکرات قرار انجام بشه، هنوز زود هست که ما بگیم به پایان مذاکره رسیدیم، به خاطر اینکه هم علی خامنه‌ای این رو نمیخواد هم ملاحظات آقای ترامپ. ولی در صورتی که اگر مذاکرات به اون نقطه برسه، باور من این هست که این پلن بی رو جمهوری اسلامی تعیین نمیکنه. محدودیت بسیار زیادی جمهوری اسلامی در تعیین شرایط داره. شاید بخواد تلاش بکنه یه موقعیت امن ژئوپلیتیک برای خودش به وجود بیاره، نه به این معنا که اون بتونه همچنان مسیر نه جنگ نه مذاکره رو در پیش بگیره. شاید همین مسیر واسطه‌گری، شاید بازگشت و چانه‌زنی بیشتر با اروپایی ها، شاید در شرایط بحرانی تر تهدید به خروج MPT یا شرایط اینگونه فعال کردن باقی مانده گروه های نیابتی. بنابراین به باور من گزینه چندانی جمهوری اسلامی نداره، ناچار هست در شرایط موجود بازی بکنه، مگر اینکه شرایط به یک شکل بحرانی تری به پیش بره که اون موقع میگم از این گزینه ها شاید جمهوری اسلامی یکی رو انتخاب بکنه. شما اشاره کردید که علی خامنه‌ای دوست نداره که مذاکرات به پایان برسه. دو طرف خط قرمزهاشون رو مشخص کردن، مصرانه هم دارن میگن که از خط قرمزهاشون کوتاه نخواهند اومد. دور 5 مذاکرات قرار بر سر چی صحبت کنن؟ به نظر میرسه که علی خامنه‌ای همچنان امیدوار هست با توجه به اون نوسانی که در تیم مذاکراتی آقای ترامپ وجود داشته، همچنان امیدوار هست که بشه آقای ترامپ یا مقامات امریکایی در این خط قرمزی که تعیین کردن تجدید نظر بکنن. به هر حال میز مذاکره میز چانه زدن هستش. امریکایی ها هم میدونن که جمهوری اسلامی اگر به صورت کلی فشار بر روی اون باشه که کاملا شرایط غنیسازی رو جمع بکنه، خب ترجیح میده که اون گزینه نظامی رو قبول بکنه، هرچند با تبعات بسیار سختش. بنابراین جمهوری اسلامی به باور من همچنان امیدوار هست، حتی به صورت نمادین هم که شده موضوع غنیسازی رو حفظ بکنه، اگرچه واقعیت اون غنیسازی به اون شکلی که ممکنه بعداً بیان در پروپاگاندای رسانه‌ای اعلام بکنن وجود نداشته باشه. یک شبحی از غنیسازی که بتونن اون وجاهت علی خامنه‌ای رو به خیال خودشون حفظ بکنن. حالا ما اگه فرض کنیم که این مذاکرات به نتیجه نرسه، آیا اتکا به روسیه و چین در قالب برنامه جایگزین اونطور که در مقاله رویترز بهش اشاره شده واقع بینانه است با توجه به چالش‌های داخلی این دو کشور؟ تا چه حد میشه اصلا این کشورها میتونن به جمهوری اسلامی کمک کنن؟ واقعیت اینه اون موقع که به قول ما ایرانی‌ها روزش بود، روس و چین پشت جمهوری اسلامی نبودن و خیلی تلاش نمی‌کردن بازی پر ریسکی رو در برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی انجام بدن. زمانی که روس‌ها درگیر جنگ اوکراین نبودن، چینی‌ها درگیر جنگ تعرفه‌ها نبودن،
و همینطور خود روس‌ها هم اساساً تمایلی به برنامه غنیسازی جمهوری اسلامی در سطح بالا ندارن. حالا که دیگه به قول معروف روز تنگ این دو کشور هستش، روس‌ها درگیر اوکراین هستن و چینی‌ها درگیر تعرفه‌ها هستن، بعید به نظر میرسه که چنین ریسکی رو بپذیرن با توجه به تهدیداتی که امریکا در مورد شرکت‌های چینی انجام داده. البته موضوع در مورد روس‌ها یه مقدار متفاوت‌تره. روابط دوستانه‌تری با آقای ترامپ دارن، در حال تعامل هستن، امید به تجارت دارن، ولی با این همه حال این دلیلی نمیشه که اگر روس‌ها، با وجودی که در جلسه اخیری که آقای ترامپ با پوتین صحبت کرد، روس‌ها چراغ سبز نشون دادن که ما حاضریم در برنامه هسته جمهوری اسلامی کمک کنیم، اما این کمک روس‌ها تجربه تاریخی نشان داده که اول فکر منافع خودشون هستن و بعد هم سعی میکنن با کار جمهوری اسلامی قدرت چانه‌زنی رو بالا ببرن. بنابراین بسیار بعید هست که جمهوری اسلامی بخواد تکیه بکنه به دو کشوری که قبلا در این زمینه آزموده. آیا میشه حرکتی که امروز در مجلس شورای اسلامی اتفاق افتاد، تصویب کلیات معاهده‌ای که با روسیه داشته جمهوری اسلامی، معاهده بلند مدتی که با روسیه بستن، رو در کنار این داستان گذاشت که بخواد جمهوری اسلامی که این متمایل بشه به سمت مسکو؟ جمهوری اسلامی واقعیت اینه که اون معاهده جامع راهبردی رو که با روس‌ها انجام داده سود چندانی از اون نمیبره، بیشتر تعارفات است. مثلا در حوزه دفاعی روس‌ها هرگز تضمین ندادن. در مجلس روس‌ها هم روزی که اون رو تصویب کردن، اون مقام روسی اومد گفت که ما هیچ تضمینی نداره که در منازعات نظامی همراه جمهوری اسلامی باشیم. یک سری ملاحظات تجاری و اقتصادی هستش که این ملاحظات تجاری و اقتصادی کاملا میتونه به نفع روس‌ها باشه، با توجه به دست بالایی که دارن، با توجه به وضعیت جمهوری اسلامی، تحریم‌های شدید و اینکه یک در واقع همراه و یک متحد منطقه‌ای نداره. بنابراین به نظر من روس‌ها در نگاه کلی وضعیتشون به برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی روشنه. اونها زیر پای خودشون هرگز اجازه نخواهند داد که جمهوری اسلامی در اون شرایطی که فکر میکنه به برنامه هسته‌ای برسه و تا جایی که ممکن هست سعی میکنن حتی در مناسبات تجاری به عنوان یک رقیب انرژی گازی جمهوری اسلامی رو در اون قفس محدودیت خودشون و وابستگی خودشون نگه دارن. خیلی سپاسگزارم از حضور شما، بهنام امینی، تحلیلگر سیاسی در میز خبر.